کتاب صوتی از تهران تا زرگویز، نیم قرن تلاش. خاطرات یک پیشمرگه کومله. نویسنده عیسی پایبندی، حلمت سن. گوینده پروانه بکا. تهیه کننده و تنظیم کننده کاوه احمدی. جوانی را برند و بکار، برزو پیاوانا بلچی سفیدار، برنجی خوی و مال و خیزانی، روشای وار شو تبیانی، دنیای کردو بخوش و سیبر، بلان بو آغا و باجی سو سنار. من رحمت پیری کزمرگی آغا تیگر پرچینا، نظارم راسا سباری آخر بسر هزارا، سرای رونات نريز كيانا، جسارة رون برم بزودار، براي بربراي پشتی کلیکار، براي بربراي پشتی کلیکار. خویو منانو هاما مکنی، گزی بری بون لارنجی شنیم، ویا و هستا دستی دای داست، تاجر و جور به دوری حق نناس، کم دیده بیری بردی فیلی شاب، دوللی تلسا ولادی در کراب. من رحمت بیری یک مرگی آزا، تیجر پرچینا نظالم راسا، سباری آخر بسر هجارا، سرای رونات نريز جارا، جسارة رود بلان بزودار، براي بربراي پشتی کلیکار، براي بربراي پشتی کلیکار. صفحه 281. به یک اتاق که بالای مسجد بود رفتیم. حجره می نامیدند. در را باز کرد. آنجا 3 نفر را دیدم. سید خالد رحمتی، حبیب الله گیلانه گویلی، غلام زبردست. هیچ کدام را قبلا ندیده بودم. سید خالد را از صبح دیده بودم. پس از سلام و احوال پرسی در گوشه نشستم. حبیب الله کیلانه با شکم دراز کش کرده بود و با یک جلد کتاب کلاس اول و یک دفتر و مداد مشغول سوادآموزی کلاس اول بود. سید خالد و غلام مشغول بحث بر سر سازماندهی رفقا بودند. هر 3 نفر بسیار بسیار سرد با من برخورد کردند. من رو به سید خالد کردم و گفتم واقعا شما من رو نمیشناسید یا میترسید من عثمان نباشم؟ گفت نه، من اینجا نمیتوانم تصمیم بگیرم چون اینجا کمیته جنوب است. تشکیلات تهران لو نرفته است. این حرف شماست که ما رو مشکوک میکنه. گفتم باشد، جرم من چیست که در طویل زندانی باشم؟ آیا اگر روزی روشن شود که من دروغ نمیگویم خودتان را میبخشید؟ گفت بسیار طبیعی است از خودمان انتقاد میکنیم و از شما هم معذرت میخوایم. ما کومله هستیم. سید خالد گفت حالا دیر است با آن لحاف در آن گوشه پیش ما بخواب. تا صبح من آنجا ماندم و مرتب سیگار میکشیدم. هنوز کپسول سیانور و کارد آشپزخانه را داشتم. صبح شد.
ساعت 7:30 بود. کاک عمر و کاک محمد شافعی من را صدا زدند و صبحانه حاضر بود. نان و ماست و چای شیرین. کاک عمر گفت: کاک عثمان، امشب از ناوندی بی سیب زدند که حرفهای شما کاملا درست است و مورد تایید است. امین رنجبر و لفته و طلعت را دستگیر کردند. تنها نسرین زکریایی همسر امید رنجبر توانسته است فرار کند و اکنون در ناوندی است و کلیه حرفهای شما را کاملا تایید کردند و ناوندی سفارش زیادی برای شما دادند. حالا همراه همدیگر به روستای زلکه می رویم و آنجا مقر کمیته جنوب را برپا می کنیم. فعلا مدتی سر و صورت خودت را بپوشان تا وضعیت زن و بچت روشن شود، بلکه جمهوری اسلامی متوجه نشود که شما بیرون آمده. یک اتومبیل سبز رنگ نو تویوتا که تازگی مصادره شده بودند جلوی مقر آماده بود. راننده اتومبیل یک پیشمرگه چاق و چله به نام کاک کمال حاجی بود. در جلوی اتومبیل کاک عمر و کاک محمد شافعی در ردیف راننده نشسته بودم. در ردیف عقب من و یک پیشمرگه به نام کاک محمود فارس و کاک نجمه گلپرور نشسته بودیم. از روستای سنگ سفید یا کوچک چرمک به روستای باینکچوب و به طرف افراسیاب و روستای زلکه حرکت کرد. بعضی از مسیرها را برف گرفته بود و یخ زده بود. با مشکلات زیاد اتومبیل را به روستای زلکه رساندیم. در روستای زلکه رفیقی دیگر که قد بلندی داشت و او را کاک جلال پینجووی صدا می کردن نزد من آمد و گفت: من مسئول پاریزگاری هستم. من را به منزلی در روستای زلکه بردند. منزل سید فتح‌الله و همسرش داد مستوره بود که 2 دختر کوچک و بزرگ داشتند. من را در دیواخان یا مهمان خانه بردند. اتاقی 24 متری که مرتب و فرش شده بود و دارای یک بخاری که با تپاله میسوخت. این خانواده بسیار بسیار مهربان بودند و محبت میکردند. کاک جلال پینجویی و کاک محمد قهرمانی فقط اجازه داشتند پیش من بیایند و از مقر غذا و سیگار برایم میآوردند. روز سوم بود که در آن خانه بودم. به کاک محمود گفتم مقداری کاغذ و خودکار برایم بیاورید. میخواهم برای کمله، سازماندهی ارتش، ژاندارمری، شهربانی، سپاه اطلاعات و ضد اطلاعات، تعقیب و مراقبه و ساباما را بنویسم. کاک محمود کمی خندید و رفت 6 برگ کاغذ دینا 4 و یک خودکار برایم آورد. گفتم کاک محمود احتیاج به 500 برگ کاغذ دارم. 6 برگ را چیکار کنم؟ دوباره کاک محمود حدود 100 برگ کاغذ و 2 عدد خودکار برایم آورد. من شروع به نوشتن کردم. سازماندهی ارتش را با چارت کامل سازمانی و تسلیحات و تجهیزات نوشتم. سپس سازماندهی هر 3 نیروی زمینی، هوایی و دریایی و سازماندهی ژاندارمری، شهربانی، ساواک، ساباما و سپاه پاسداران را نوشتم. حدود 510 صفحه را در 26 روز نوشتم و آماده کردم که هنوز مقداری از این نوشته ها در آموزشگاه پیشمرگیاتی کومله به عنوان طرح درس از آن
استفاده کرده و از روی آن تدریس می شود. 10 روز گذشت که کاک جلال پینجوی نزد من آمد و گفت یک نفر به اسم کاک احمد نیک نفس که میگوید دایی شما است میخواهد شما را ملاقات کند. گفتم بله، داییم است. او را به منزل سید فتح‌الله نزد من آورد. هوا سرد، کمی برف باریده. در منطقه سارال سرما بسیار سخت است. پس از روبوسی و احوال پرسی دایی احمد خالو احمو خبر دستگیری همسرم و برادرم را آورده بود و مادرم پس از دستگیری همسر و برادرم هر 3 بچه را به سنندج آورده بود. گفت فعلا از محل دستگیری و زندان آنها هیچ خبری نداریم. تلفنی چندین بار به منزل پدرت زنگ زدند که اگر عیسی برگردد همسر و برادرش را آزاد می‌کند. بعد از 2 روز داییم 3000 تومان پول به من داد و به سنندج برگشت و قول داد هر خبری در مورد همسرم و برادرم باشد من را در جریان بگذارد. صفحه 283. بعد از 2 روز داییم 3000 تومان پول به من داد و به سنندج برگشت و قول داد هر خبری در مورد همسر و برادرم باشد من را در جریان بگذارد. چند روز بعد کاک ابراهیم فاتحی به روستای زلکه آمد و یک شب پیش من ماند و گفت تمام کسانی که در کودتای نوژه همراه شما بودند همگی دستگیر شدند. سرهنگ سجادی و برادر تاجیک و چند نفر دیگر از اکیپ شما را دستگیر کردند. آن لیستی که شما برای دکتر سعید فرستادی از افراد ناراضی و مخالف رژیم همگی را دستگیر و زندانی کردند. سرهنگ عطایی و سروان محمدزاده که در ستاد عملیات مشترک ارتش و سپاه در کردستان همراه شما بودند دستگیر شدند. کلیه این اخبار را نوشتم و با کاک عمر و کاک محمد شافعی مطرح کردم و دوباره پیشنهاد کردم که تشکیلات مخفی شهرها مخصوصا سنندج با دستگیری مجدد امین رنجبر که معروف را خوب میشناسد در خطر است. مواظب باشید. گفت به معروف پیغام داده ایم سریع از شهر خارج شود و کل کمیته از شهر بیرون بیاید. کاک ابراهیم یک اوورکوت امریکایی و 3000 تومان پول به من داد و به شهر برگشت. سفارش محمد و عباس مسعودی را به او دادم. گفتم آنها هنوز در تهران هستند و مخفی. اگر بتوانیم از طریق محمد حسین یسربی از آنها خبری پیدا کنیم حتما برایت میفرستم. اگر از محل دستگیری و زندان نصرت و یحیی خبری پیدا کردم به شما اطلاع میدهم. و 6 روز گذشت که در آن منزل بودم. کاک جلال پنجوینی گفت کاک عثمان، کاک عمر با شما کار دارد. من همراه کاک جلال به کمیته جنوب نزد کاک عمر و کاک محمد شافعی رفتیم. کاک عمر گفت کاک عثمان، همسر و برادرت را دستگیر کردم. هیچ خبری از محل دستگیری آنها نیست. این اسم که شما تا کنون در تشکیلات مخفی داشته اید و از آن استفاده کرده اید، حالا دیگر باید اسم دیگری در تشکیلات علنی پیدا کنید. از امروز اسم شما در کمله حلمت سنه است. گفتم کاک عمر، این اسم برای من سخت است چون من 38 سال سن دارم و حلمت هم نیستم. گفت نه، باید بکوشید حلمت باشید.
گفت شما را علنی می‌کنیم و به آموزشگاه نمی‌فرستیم. به داخل واحدهای نظامی نمی‌فرستیم چون شما 21 سال نظامی بوده اید. آموزشگاه لازم ندارید. به کاک محمود گفتم به شما اسلحه بدم و شما را سازماندهی کنم. از امروز دیگر پیشمرگه علنی هستید و مبارزه علنی را شروع می‌کنید. این سازماندهی ها را که شما نوشته اید به چند نفر که نظامی بودند نشان دادیم. همگی کاملا درست است. آفرین به این همه فکر و استعداد که دارید. من تشکر کردم و بیرون آمدم. کاک جلال پینجونی اول من را برای صرف غذا به اتاق بیسیم برد. در آنجا با کاک اسماعیل قهرمانی که آشنا و بچه محل بودیم روبرو شدم. او گفت کاک ایسا سلام، چطوری؟ گفتم من حلمت سنه هستم، ایسا نیستم. کاک اسماعیل متعجب شد و خندید چون کاملا همدیگر را می شناختیم و رفت آمد خانوادگی داشتیم. نفر بعدی کاک کیومرث کابلی به نام کمال که نسبت فامیلی هم داشتیم بود. آنها من را شناختند و متعجب شدند. مخصوصاً کاک اسماعیل که تمام نامه‌ها و گزارشات من را با نام مستعار عثمان از طریق بیسیم دریافت کرده بود مرا خوب می شناخت. گفت اگر دروغ نگفته باشم باید شما مانند اسم امام رضا اسم زیاد داشته باشی. عیسی، عثمان و حال حلمت سنه. بعد از صرف نهار نزد رفقا کاک عبه زلکه که مسئول تسلیحات بود یک قبضه تفنگ ژ3 کاریبین تاشو و 5 خشاب 20 تیری و 2 عدد نارنجک دستی و یک فانسقه و جلد خجاب و حمایل به من داد. از او درخواست یک کارد سنگری هم کردم که یک سرنیزه کلاشینکوف به من داد و از من پرسید با این اسلحه وارد هستی؟ گفتم زمانی که برای اولین بار این اسلحه وارد ارتش شد جزء 12 نفری بودم که در تهران در مرکز اردونانس ارتش در پادگان عباس آباد 1 ماه دوره این اسلحه ژ3 و ژم تیربار را دیدم. اسلحه در گریس بود. آن را با گازوئیل تمیز کردم و روغنکاری و آماده نمودم. من مسلح شدم. باور کنید در آن لحظه فکر می کردم خوشبخت ترین انسان روی زمین هستم. سپس همراه کاک جلال وارد مقر عمومی که مسجد روستای زلکه بود شدیم. کاک جلال گفت رفقا کمی ساکت، همگی ساکت شید. گفت کاک حلمت سنه به جمع ما اضافه شده است. دیگر معرفی نمی‌خواهد. در مقر حدود 120 نفر پیشمرگه بودند. چند نفری را می‌شناختم که بچه سنندج بودند. مانند مامو توفیق کمیزی، کاک فؤاد طیری، رفیق شهین زندپور و تعداد دیگر. صفحه 285. پیشنهاد درست کردن یک حمام برای مقر. روز دوم کاک جلال پنجوینی که مسئول پاریزگاری بود گفت کاک حلمت شما کهنه استوار هستید و سرگروهبان هم بودید. می توانید یک حمام برای مقر درست کنید؟ من از رفیق جلال پرسیدم امکانات چه داریم؟ گفت
تازگی انبار دولت را در حسین آباد مصادره کرده. مقداری وسایل لوله کشی و بشکه و شلنگ داریم، اما من را به انباری برد 2 عدد بشکه 240 لیتری، مقداری لوله شیر آب 2 قلو گرم و سرد، 150 متر شلنگ، دوش حمام و 2 عدد چراغ پیرموس بزرگ را جدا کردم. از او خواستم محل حمام را به من نشان بده. پشت مقر آمدیم. انبار هیزم مسجد اتاق 24 متری بود. نصف آن را در نظر گرفتم. از او خواستم فردا صبح بعد از صبحانه 2 نفر از رفقا را به عنوان کمک به من بدهید تا یک حمام سرد و گرم برایتان آماده کنم. باور نمی کرد. من روی کاغذ طرح حمام را کشیدم که شامل یک 4 پایه به بلندی 1.80 سانتی متر بود. 2 بشکه روی اون قرار می گرفت، یکی گرم یکی سرد. به وسیله لوله به همدیگر وصل شده و از یک شیر سرد و گرم به دوش منتقل می شدن. از فاصله 1.80 سانتی متری بلندی روی سر سرازیر می شد. به وسیله چراغ پیرموس که به زیر بشکه اول نصب می شد آب جوش می آمد. به وسیله نایلون سفید یک حمام گرم 2x2 و یک حمام سرد 2x3 از هم جدا و آماده می شد. روز بعد طرح را به کاک جلال نشان دادم. گفت شما ارتشی هستید یا معمار؟ گفتم بعدها معلوم می شود. روز بعد پس از صبحانه 2 نفر از رفقا را به عنوان کمک به من دادند و شروع به درست کردن حمام کردیم. ساعت 4 بعد از ظهر حمام آماده و آب جوش بود. من به رفیق جلال گفتم حمام برای رفقای مرد 15 دقیقه و برای رفقای زن 25 دقیقه. هر بار 2 نفر با هم می توانند حمام بروند. تا ساعت 12:30 شب کلیه رفقای مقر حمام کردند. سپس کاک جلال گفت می توانیم اهالی روستا را هم به حمام بیاوریم. برای اهالی روستا هم نوبت گذاشتیم که تعداد زیادی از اهالی روستا هم به حمام رفتند. کاک جلال گفت از امروز خودت مسئول این حمام هستی. هر هفته 1 بار گرم کنید برای همگی. چراغ پیرموس ها با گازوئیل کار می کردند و آب حمام را با شلنگ از حوض مسجد که 100 متر فاصله داشت آورده بودیم. کاک جلال گفت کار حمام برای شما کار جانبی است. سازماندهی شما در تدارکات می باشد. مسئولیت من در تدارکات کمیته جنوب. کاک جلال پنجونی من را صدا زد و گفت کاک حلمت، کمیته جنوب تصمیم گرفته که به شما در تدارکات کمیته جنوب مسئولیت بدهد. شما تدارکات را از رفیق مظفر فرزاد تحویل بگیرید. کاک مظفر چند روزی است که تدارکات را از کاک امیر تحویل گرفته است. این کار برای شما مناسب است. من اعتراض کردم که کار من تدارکات نیست. من یک فرد نظامی هستم که 21 سال در ارتش کار کردم و به همه فنون نظامی و اطلاعاتی آشنا هستم. دوره‌های مختلف دیدم. من و تدارکات کجا؟ مرحبا. از تدارکات چیزی بلد نیستم. گفت نه، ما شما را در کار نظامی سازماندهی نمی کنیم. این تصمیم کمیته جنوب است. گفتم اگر اجازه دهید با کمیته جنوب صحبت میکنم. گفت باشد. به نزد کمیته جنوب رفتم.
با کاک عمر و کاک محمد شافعی حرف زدم که من در تدارکات مفید نیستم. لااقل من را در آموزشگاه پیشمرگیاتی سازمان دهید. آنجا می توانم بسیار مفید باشم. کاک عمر گفت شما یک زن و 3 بچه دارید. سنی از شما گذشته. ضمناً همسر شما در زندان و برادرت در زندان است. بچه هایت در حال حاضر نزد پدر و مادر همسرت هستند. ما مسئول هستیم که مواظب بچه ها باشیم. از طرفی اگر شما در واحدهای نظامی باشید، حکومت بیشتر به همسر و برادرت حساس می شود و آزاد کردن آنها سخت می شود. لذا ما تصمیم گرفتیم که فعلا در تدارکات کار کنید که زیاد جلوی چشم نباشید. شاید تکلیف همسر و برادرت زودتر روشن شود. در تدارکات کمیته جنوب کار می کنید و در مقر کمیته جنوب می مانید. باید تلاش کنید این وظیفه سنگین را به خوبی پیش ببرید. بنابراین ملاحظه هایی که هست شما را در تدارکات سازماندهی شده آماده کرده. به هر حال من را قانع کردند، اما خودم قلباً قانع نشدم و همان احساس را داشتم که نباید، هنوز اعتماد به من ندارند. حق هم دارند. شغل من بسیار حساس بود. از یک طرف مأمور اداره دوم اطلاعات و ضد اطلاعات در تعقیب و مراقبت بودم و از طرف دیگر از تشکیلات تهران به غیر از نسرین زکریایی کسی دیگر نبود که او هم در ناوندی کمله بود. رفیق سید خالد هم حاضر نبود به صراحت برخورد کند. من تدارکات را تحویل گرفتم و شروع به فعالیت کردم. با 3 رأس قاطر از باینجوب تدارکات 6 ماهه 180 نفر را در زلکه ذخیره کردم. روزانه تدارکات مقر از جمله صبحانه، نهار و شام همگی را آماده و تقسیم می‌کردم. ساعت 7 غروب که همه شام می‌خوردند، تنها خودم با 3 قاطر شبانه به روستای باینجوب در فاصله 2.5 ساعت می‌رفتم و ساعت 11:30 شب به نزد کاک ماموستا، علاف مفاخری، کاک طیب، کاک منصور رهسپار، کاک سیروان و کاک نعیم، گروهی کمیته تدارکات منطقه جنوب بودند، میرفتم. لیست آماده کرده بودم. 3 بار خاربار و وسایل از انباردار کاک امین تحویل می گرفتم. در حالی که 2 متر برف روی زمین بود، به طرف زلکه حرکت می کردم و ساعت 7 صبح به جلوی مقر زلکه می رسیدم. تازه افراد مقر از خواب بیدار شده بودند. 3 ماه بدون وقفه این کار را انجام دادم. ضمن تأمین تدارکات مقر زلکه، افراسیاب بردسپی را تهیه کرده و ذخیره 6 ماه در انبار داشتم. هفته 2 بار قصابی می کردم. 1 انبار درست کردم مانند فروشگاه کامل. از وسایل بهداشتی زنان تا کفش و لباس و همه چیز ملزومات زندگی پیشمرگه. در کنار تدارکات آنجا حمامچی هم بودم. خب عزیزان، اگر بخواهم لحظه به لحظه دوران پیشمرگاییتی خودم را بنویسم، شاید مثنوی 70 من کاغذ شود. از حوصله خواننده هم دور باشد. در نتیجه اگر اجازه دهید، تکه هایی که خاطر انگیز و یاد آور دوران مبارزه‌ای پیگیر می باشد را چه تلخ و چه شیرین بنویسم.
بونای کس کن مدانه وان